سالگی رفتم پشت دستگاه دیگه، هی کار بکن تا هی نم نم، هی تجربه‌مون رفت بالا بالا بالا. یه روز از لیوان شروع کردم.
کار سختی. هنر دست ما تو بچه‌ش من 14 سالم بود که رفتم تو کار سفال. 16 سالگی رفتم پشت دستگاه. دیگه هی کار بکن تا هی نم نم، هی تجربه‌مون رفت بالا بالا بالا. یه روز از لیوان شروع کردم، لیوان درست میکردم. بعدش یاد گرفتم پارچ درست کردم. بعد پارچ یک گلدون درست کردم. این چیزهای مختلف تا آمده رسیده به اینجا. یه اوستایی داشتم، انشالله که هر جا هست زنده و پایدار باشه. خیلی آدم بسیار آدم خوبی بود. اون بنده خدا، من هر چی که دارم از بابت این سفالگری از این آقا دارم، به نام آقای حسین رحیمی. انشالله که همیشه پایدار باشه. حالا هم که دیگه یاد گرفتیم تا به اینجا رسیده دیگه. بنده خدا یادم نمیره، یه روزی شریکی داشت، این شریکش لیوان درست میکرد، این آقا پارچ درست میکرد خودش، آقای حسین رحیمی. بعد یه روز میانه اینا به هم خورد، میانهشون به هم خورد خاطر حساب و کتاب کنم. این آقا گفت دیگه من نمیام، نمیخوام بیام. شراکت رو به هم زد. بعد بهش گفتم که اما حسین من برم پشت چرخ. میگه تو یاد داری؟ گفتم آره. گفت تو کی یاد گرفتی؟ من چجوری یاد داری؟ این بنده خدا فکر کرد که من حرف الکی دارم میزنم. خلاصه هیچی. من چی کار میکردم؟ این عمو حسین، ما شهرمون لالجینه. این بنده خدا خانش همدان بود، میرفت همدان میومد لالجین سر کار. این زمانی که میرفت من غروبا چیکار میکردم؟ کارگاه که تعطیل میشد پشت سرش میرفتم خونه، یه عصرونه میخوردم و میومدم کارگاه سفال، در باز میکردم، کلید دستم بود دیگه. میرفتم پشت چرخ، هی درست میکردم میشکستم، هی درست میکردم میشکستم، تا زمانی که شروع کردم به یادگیری. دیدم بله قشنگ دارم لیوانا رو درست میکنم. بعد همون موقع که اینا میانشون به هم خورد، من گفتم اما حسین من برم پشت چرخ، که باور نمیکرد. بعد که رفتم پشت چرخ خیلی هم خوشحال شد. بعد اینکه دید بله من دارم درست میکنم و اینا، گفت بس حالا که اینطوریه پارچ درست کردنم یادت میدم. من فقط لیوان بلد بودم درست کنم. این بنده خدا خوشش آمد و خلاصه ما رو دستمون گرفت و شروع کردیم مثل خودش پارچ درست کردن. بعد پارچ چیزهای دیگر رو به ما یاد داد. ولی سوای این چیزا خدا عمرش بده، خدا عمرش بده، از همه چیز بالاتر به ما انسانیت یاد داد که چجوری زندگی کنیم تو این جامعه که مردم از همون راضی باشن. یادش باشه. انشالله که ببینه، صدای منو بشنوه، که بدونه که چقدر خاطرش برام عزیزه. واقعا هم قلبا دوستش دارم. خدا عمرش بده.